حمله مداح خامنه‌ای در مراسم حکومتی به رئیس جمهور رژیم بر سر مذاکره با اروپا بحران رأس نظام را تشدید کرد. روزنامه حکومتی جمهوری ضمن تلاش برای گم کردن ردپای شخص خامنه‌ای که خودش افسار مداحان ولایتش را به دست دارد و این صحنه‌ها را مهندسی می‌کند، نوشت معاندین بلافاصله با تکرار چند باره همین صحنه‌ها سعی کردند تقابل ارکان نظام را به نمایش بگذارند. این رسانه حکومتی تلاش کرد این ماجرا را صرفاً کج سلیقگی جناحی قلمداد کند و افزود نیش و کنایه های یک مداح کج سلیقه قبل از برگزاری نماز عید فطر کام نمازگزاران را تلخ کرد. وی از موضع باندی و جناحی به مسئولین اجرایی تاخت و با جملات ناجوانمردانه‌ای سعی کرد حضور آنها در صف اول جماعت را نشانی از خودنمایی معرفی کند. روزنامه حکومتی شرق نیز در همین رابطه نوشت مداح باز با ترجیبند صف اول دوباره به روحانی و دولت تاخت و باز هم برجام را مورد نقد قرار داد. اینجا جای نوش است نه نیش، نه به آن بینمکی دانشجوی دختر مثلا منتقد در بیت، نه به این شوری. روزنامه حکومتی آرمان تحت عنوان پشت پرده اشعار مداح نوشت از جمله چهره هایی که مطیعی به آنها ابراز ارادت می کند علم الهدا پدر همسر ابراهیم رئیسی است. بنابراین نمی توان تفکر مطیعی را جدا از رئیسی دانست. او پای ثابت برنامه تبلیغاتی ابراهیم رئیسی بود. مداح خامنه‌ای در روز جمعه قبل از خطبه‌های خامنه‌ای در قالب اشعاری روحانی را مورد حمله قرار داد. جسدی مانده ز برجام و ز روح و جسمش بوی فاسد شدنش نیز بلند است بلند، ادکلن‌های اروپایی اگر بگذارند. بوی فاسد شدنش نیز بلند است بلند، ادکلن‌های اروپایی اگر بگذارند. ادکلن‌های اروپایی بی‌خاصیتی که ندارند به جز گیج شدن منفعتی. این اروپا مگر آن نیست که در سعدآباد بست پیمان و بلافاصله دادش برباد. ترس و ترساندن از جنگ غلط بود غلط. ترس دروازه به تحریم گشوده است فقط. سال گذشته نیز بعد از شکست مهندسی خامنه‌ای در نمایش انتخابات بر اثر بالا گرفتن شعارهای نجلات نشیاد، خامنه‌ای ولی فقیه ارتجاع همین مداح را در مراسم رژیم در روز عید دوشنبه 5 تیر به صحنه آورد تا به شعرخوانی علیه رئیس جمهور ارتجاع بپردازد. ای نشست صف اول نکنی خود را گم، جسم برجام چو روحش به فنا رفت که رفت، ذوق بیهوده ز برجام خطا بود خطا، تکیه بر عهد عموسام خطا بود خطا. هرچه می شد برد از کیسه ما، برد که برد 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 این بوداری، همه را برد که برد.